خود مهدی زننده کرنر دستش رو بالا میبره، دست چپ خودش رو مثل همیشه اعلام آمادگی میکنه. توپ روی دروازه، علی دایی، هاشمی نسب، دین محمدی عجب شوتی میزنه. باز هم مهدی صاحب توپ روی دروازه، واحدی فرصت برای تیم، نمیره توی دروازه. نکونام خود مهداد توپا میگیره، یه سانتر دیگه، علی دایی یه ضربه سر، علی دایی یه ضربه سر که کاش توپو به اون زاویه مخالف میزد. این بازیکن دسته های گلی که امروز هاشمی نسب، کریمی، بقیه برای بچه ها به سوی تماشا انداختن. فرصت برای تیم ایران، فرصت برای تیم ایران، پنالتی قفل دروازه عربستان میشکنه یا نه؟ میشکنه توی دروازه، گل برای ایران. بچه ها رو سر کوله هم دیگه میپرن، ورزشگاه به وجد آمده، هر جا که نگاه کنی پرچم ایران رو ببینی. هاشمی نسب عوض میکنه، البته تو به عربستانی ها میرسه. روی دروازه میرزاپور، حسابی عبید دوساری، سامی الجابر، نکونام آروم میکنن بچه ها بازی رو. هاشمی نسب باید کمی زودتر بزنه توپو برای مهدوی کیا. واحدی صاحب توپ به دایی میتونه بندازه، علی دایی صاحب توپ توی دروازه، گل. نگاه کنید، علی دایی 75 گل در طی 94 مسابقه، مرد دو گله این مسابقه. نکونام باش درگیره، فرصت برای عربستان، فرصت همچنان هست. عمر قمدی یه ضربه به تیر دروازه. در ورزشگاه آزادی قراره که ایستگاه‌های سلامتی برای پذیرایی از تماشاگران حاضر در ورزشگاه برقرار باشه. ببینیم آیا این جشن کامل میشه یا نه. یه ضربه سرکش از واحدی نیکبخت، سنگین زد توپ رو. نگاه کنیم با هم، واقعا این خطر از بیخ گوش عربستان گذشت. مهداد میناوند برای سامره، خود سامره، فرصت داره سامره توی دروازه، نه توی دروازه جا نمیگیره تو. یه فرصت برای عربستان، حالا یه ضربه دیگه، آفرین میرزاپور، یکی دیگه، باز هم رد میشه. آفرین میرزاپور.